سلام دوستان، وقتتون بخیر. تا حالا براتون پیش اومده که یه بلیزی داشته باشین که یقه‌اش از حد نرمال برای شما گشادتر باشه یا اصلا به مرور زمان گشاد شده باشه؟ بریم ببینیم با هم دیگه چجوری باید این یقه رو یه مقدار بیاریم به سمت بالا. ببینید اول بلیز رو دو تا آستیناشو میذارم داخل هم دیگه. حالا تیشرت، بلیز فرقی نمیکنه. میذارم رو هم، درزای پهلوش رو هم میذارم رو هم دیگه و به این حالت میذارمش روی میز. یقه پشت و جلوش رو کاملا صاف میکنم. میبینید الان یقه جلو نصفه شده، یقه پشتم نصفه. یه تیکه کاغذ میذارم زیر یقه جلو فقط. خب جای یقه جلو رو روی کاغذ مشخص میکنم و خط CF و خط سرشونم رو هم مشخص میکنم. هر چقدر که میخواین یقتون بیاد بالا، من الان 4 سانت میخواستم یقم بیاد بالا. ببینید کاملا این 4 سانت رو میکشم و گردیش رو مشخص میکنم. پس هم باید یقه در حال حاضرتون رو به شکلش رو بکشین و هم یقه‌ای که میخواید در نهایت داشته باشین. همین کار رو برای پشت هم میکنید. هم خط وسط پشت رو مشخص میکنید، هم امتداد سرشونه رو مشخص میکنید، هم حالا 4 سانتی که میخواید بیاید بالا اون رو هم میکشین. این میشه بیس الگوی اولیه ما. حالا اینکه جنس پارچه‌تون بچه‌ها چی باشه باید متناسب با جنس پارچه لباستون اون تیکه یقه رو بدوزید. اولین کاری که میکنم بچه‌ها، میام 2 تا قسمت یقه پشت و جلو رو از سرشونه میذارم کنار هم دیگه، چون میخوام دیگه تو قسمت سرشونه درز نداشته باشه. میچسبونم به هم دیگه و یه یقه یه سره. الان من قسمت پشت کارم رو یه درز میدم. میتونید این درز رو جلوی کار هم بندازین، بعد حالت یقه‌ای که 2 تا درز کنار هم دیگه است، یعنی مثلا باز باشه یه مقدار وسطش. حالا اون رو هم آموزشش رو بهتون میدم. جنس پارچه تیشرت من حالت کشبافی بود. من از کشباف سفید استفاده کردم. قسمت وسط جلوم رو CF هم میذارم رو دلای بسته و 2 تا ازش میبرم. یادتون باشه 1 سانت پایین کار، 1 تا 1.5 سانت پایین کار و 1 سانت هم بالای کار باید زاپاس دوخت بذارین، به غیر از اون 1 سانتی که در قسمت پشت میذارین. ببینین دور تا دور کار با 1 سانت فاصله بریدم. فقط وسط جلو رو که رو دلای بسته است زاپاس دوخت نمیذارم، بقیه قسمت ها همه رو با 1 سانت زاپاس دوخت میبرم. اگر جنس پارچتون حالت مثلا تریکو داره، از تریکو استفاده کنید. اگر جنس پارچتون مثلا ریونه، از سعی کنید جنسی باشه که متناسب با خود لباستون باشه. خب من 2 سمت 2 تا تیکه کار رو بریدم. ببینید چون باید دوبل بشه دیگه بریدم و حالا الگو رو در میارم. اولین کاری که میکنم میرم 2 تا درز پشت کار رو میدوزم، یعنی هر کدوم از تیکه ها رو درز پشتش رو میدوزم. بچه کار من چون کشبافه، من از نخ سردوز برای قسمت ماسوره استفاده میکنم. علتش هم اینه که نمیخوام اون حالت کشسانیش رو از دست بده. پس 2 تا درز رو جداگونه روی هر تیکه دوختم. بعد میام 2 تا تیکه رو میذارم قسمت یقه کوچیک‌تر، یعنی یقه‌ای که قراره بیاد دور گردنم قرار بگیره و دور تا دور کار رو دوباره میدوزم. و چون بچه‌ها نخ زیرم، نخ ماسورم، نخ سردوزه حالت کشسانی داره، وقتی هم که دوخت بزنم باز راحت کشیده میشه و شکافته هم نمیشه. پس قسمت داخلی رو الان میدوزم. بعد از اینم که دوختید یه دوخت نیشم بزنید که لبه کار هی بیرون نیاد و کارتون جالب نشه. میبینید حالت کشسانی داره. دور تا دور کار رو اول سردوز میزنم و بعد هم دوخت نیشش رو میزنم که لبه کارم خیلی تمیزدوزی پاییزه. من خودم ذاتا همیشه با تیشرت ها یا لباسایی که حالا به صورت بیرون تهیه میشه یا برام هدیه میارم، معمولا اگه یقش گشاد بشه خودم به مشکل میخورم و سعی میکنم را یقه رو یه جوری اصلاحش کنم. گفتم شاید برای شما هم این مشکل وجود داشته باشه. خیلی خوب، حالا میرم قسمت اتو میزنم و قسمت لبه پایینی کار رو هم سردوز میزنم که لبه پایین کارم که میره داخل کار تمیز باشه. البته خب خیلی ها با یقه بازو گشادم مشکل ندارن، ولی خب دونستن یه تکنیک جدید کمک میکنه که علم خیاطیتون بیشتر بشه. هیچ اشکالی نداره. ببینید الان یقه لباسم رو کاملا اونجوری که هست باز میکنم و اینو میخوام بذارمش داخل این قسمت پشت کارم و قسمت
وسط جلوم رو مشخص میکنم، به این ترتیب سنجاق میزنم که بتونم بدونم چقدر باید، از کجا تا کجا باید دوخت بزنم که اشتباه نکنم. من برای همچین کاری بچه‌ها حتما قبلش کوک میزنم کارو، چون کارم کشبافه و نمیخوام مستقیم بذارمش زیر چرخ یا یه مقدار بالا پایین یا اشتباه بشه آخر کار کم و زیاد بیاد مجبورشم بشکافم و کار دوباره خودش رو ول کنه. حتما یه کوک ریزی میزنم دور تا دور کار رو. بعد از اینکه مطمئن شدم همه چیز اوکیه، حالا میبرمش زیر چرخ. بچه من نخ زیر کارم رو حالا نخ سردوز مشکی گذاشتم که اگر از بیرون نخ دیده شد روی لایه مشکیش بشه. به این نکات ریز توجه کنید که نختون اگر از بیرون دیده بشه چه رنگی باشه بهتره. لبه کار رو میتونید بچه ها مثلا اینکه کشبافه با این نوار اوریبای کشی، نوار اوریبی کش پاک دوزیش بکنید که داخل کارتون تمیز بشه، ولی چون سردوز زدم دیگه به اون هم خیلی احتیاج نیست. همین که یه دور دوخت بخوره دور تا دور کار کافیه. بعد از اینکه دوخت زدم دور تا دور کار رو دیگه الان من میتونم خیلی راحت این تیشرتم رو استفاده کنم، چون که دیگه الان یقش از اون حالت گشادی که بود و منو معذب میکرد اومده بالا و خیلی خوب و راحت شده. امیدوارم که آموزشم مثل آموزش‌های قبل براتون مفید بوده باشه. با لایک و کامنت هاتون به هم انرژی بدین و بگین که اینجور آموزش‌های اصلاحی رو دوست دارین یا نه. خیلی دوستتون دارم.